سلام، من غفار واحدی هستم. سروده های خودم رو دیکلمه میکنم و تو کانالم قرار میدم. خوشحال میشم که منو حمایت کنید و به دوستان خودتونم معرفی کنید. ساده بودن خوش بود، در زندگانی ساده باش. سعی کن تا میتوانی جان من، افتاده باش. خانه دل را تهی کن از بدیها و بیا، از ستمکاران مشو، از مردم آزاده باش. دوری از رشک و حسد باشد تمام هم تو، روبروی نفس شیطانی خود استاده باش. بوسه ای بر آستان کوکب هشتم بزن، بهر رفتن سوی کعبه هر زمان آماده باش. نفس شیطانی تو وقتی که شد مغلوب تو، جان خود را از برای دوستانت داده باش. عاشق و شیدای حق گشتی اگر، دیگر چه غم، رهسپار خانه سبزی در آن آباده باش. از سروده های بنده غفار واحدی. مرسی که شنیدید. چنل منو سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعد.